بلوط باشه ایه رشته بود لگو هم حیوانی بود کاش کارده سبتی کارده کویه اینجا اصلا نمیذارن ما تا شنبه آینده هستیم 80 آبادی بیده سونه خوشمزه هستن معلوم ازش هم کرکسه اون رو جسم کرپسه آه شیراسه فستیوال هم بریم بفرمایید آقا نه نه آقا بفرمایید شهرمند ببخش من فیلم میبینم نه مرسی خیلی ممنون نه میگم دوره ذرت نمایه قضیه خنیری نگاهی که همشون فرق یک فرق همون بگید همون خودم من رفتم تخفیف بهم بدید من میخوام تا شب اینجا وایسم بذار یه انرژی برام سوهان ازم داداش سوال دیگه نه اصلا سوهان نمیتونم زیاد علاقه هم بشنم من گفتم علاقه داری اومدی جلو میدانی؟ آره این لازم میشه داری چیزی بسیدم علاقه داشته باشی مردون هفت مغز دریای قوت هفت تا مغز معاصر بتون قند اون به انرژی همون یه دست تشریف داری؟ یعنی من
گرفته بود. داداش کران چی؟ پس من چی؟ امو پس شما چی؟ کران چی؟ شیره انجی و شیره شکر نداره 8 تا مغز داره همراه صابونه شادونه چوبک و جوزی داره سلام قربون. از اولش تست کردیم در فیلم بگیرم جالب فنری شده. سلام. یه خورده فیلم میگیرن از اینا؟ باشه راحت باشید. اینا هم گیوه داریم ها. چیه؟ گیوه داریم کنم. گیوه. صنایع دست. چه قیمت هست؟ 480. چی که 480؟ سلام برادر. چیه این؟ نگته؟ نه وسط مواد پیتزاست روش هم سفارش شده پیتزا وسط خمیر پیراشه پیتزا پیراشه جالبه. هر وقت خواستی بیا کنار زده ما وای میسیم بیا هر وقت خواستی بیا من تو اینجا بسا نگاش کنم شاید یه مدل داره.
پیتزا تا محل چاری که تاکسی بود الان با اجازه بفرم بابا واسه افتخار زنده باشی مرسی ببین برات میخره مشکل نداره من ازت فیلم بگیرم از اینا ببخشید آب زرشک یا آب اناره طبیعی ارگانیک نه میگه میشه ارگانیک میگن های وقتی داخل میکنه منو چرا میگم بازار چی من اصلا چای